نفرمایید که ما که رفتار بدی جلوی چشم بچه انجام ندادیم، همه رفتارهای خوب جلوی چشم بچه انجام دادیم، بچه ما چرا خراب شد؟ رفتار خوب بچه رو تربیت نمیکنه. رفتار خوب بچه رو تربیت نمیکنه. چی بچه رو تربیت میکنه؟ مبارزه با هوای نفس. یعنی ببینه بچه شما یه چیزی رو دوست داشتید، چشم پوشی کردی، صبر کردی، خودداری کردی، تحمل کردی، لبخند زدی. هرچه بیشتر این رو در شما ببینه بچه شما بهتر خواهد شد. ببینید بچه ها در مورد نماز خوندن شما میدونید چی قضاوت میکنن؟ میگه مامانم دوست داره نماز میخونه، دوست داره میره هیئت، دوست داره قرآن میخونه، مامانم دوست داره حجاب داره. بعد به خودش مراجعه میکنه، به خودش میگه که تو چی دوست داری؟ تو هم برو دنبال دوست داشتنیات. یعنی شما مادر خوب، بچه شما از شما یاد میگیره خراب بشه. میگه مامان من دوست داشته نماز بخونه، منم دوست دارم نماز نخونم، منم مثل مامانم. هر دو تایمون دنبال دوست داشتنیامونیم. یعنی چیزی که مهمه صبر مادر رو ببینه علیرغم دوست داشتنی ها. یه تصادفی امروز سر راه ما شده بود، کشته و مرده و این چیزا داشت و من یه ذره دلم سوخت، زیاد دلم نسوخت. مثلا نمیدونم کی بودن کی نبودن، یه ذره ناراحت شدم. بعد به من بگن که حاج آقا تو چه صبری داری، چه صبری داری. اصلا این تصادف مثلا کشته مرده داد و دست و پا شکسته داد، شما اصلا طوریت نشد. این صبر به درد نمیخوره ها. خب اصلا به من ربطی نداشته، نه بچه من بوده، نه بابای من بوده، نه داداش من بوده، به من ربطی نداشته. مثلا نمیشناسم کی هستش که قصه بخورم که باید بخوام صبر بکنم. از این صبر من کسی درس نمیگیره آدم بشه چون صبر در مقابل دوست داشتنی نیست. نه، صبریه که ارزش نداره. شما رفتارهای خوبتون باید ارزش داشته باشه تا رو بچه اثر بگذاره. ارزش بخواد داشته باشه باید در مخالفت با دوست داشتنی هاتون باشه. بچه میدونه شما اینو دوست دارید، ازتون گرفتن، گفتی ابی نداره. اینو دوست ندارید، این اذیتتون میکنه، این آدم آوردن گذاشتن کنار شما، گفتی ابی نداره، ابی نداره. بچه دفعه درس میگیره. شما مثلا عصبانی میشید از دست آقاتون، تا عصبانی شدید هر چی دلت میخواد بگو، تیکه بنداز، نیش بزن، داد بزن، اخم کن. خب نتیجهشو در دراز مدت میبینی. یه بچه‌ای پیدا میکنی که پای مکتب شما بزرگ شده، اونم هر کاری دلش بخواد میکنه. بعد هی میخوای بچه آخه به این منطق نکن این کارو. یه به کدوم منطق؟ شما خودت هر موقع ناراحت میشی ابراز میکنی، هر موقع خوشحال میشی ابراز میکنی. الان بچه‌ها رو میخواید از امور گناهی که تو موبایلاشون دستشون هست فاصله بدید. میتونید بگید که مبارزه با هوای نفس بکن، نرو تو این شبکه‌های اجتماعی مضر. میگه من دوست دارم. بچه‌ای که از مادرش ندیده مبارزه با هوای نفس، اونم مبارزه با هوای نفس نمیکنه. حالا مادرش مبارزه با هوای نفس نکرده ولی آدم بدی نیست، آدم خوبیه. وقتی که شما صبر تو، مبارزه با هوای نفس تو نشون دادی به بچه‌هات در دراز مدت بچه‌های خوبی میشن. وقتی مبارزه با هوای نفس تو نشون ندادی، با اینکه شما آدم مذهبی هستی، بچه‌هات بچه‌های خوبی نمیشن. باید مثل مادر حضرت موسی باشه آدم. خدایا باشه دادم بچه‌مو، بده بره. قلبش رفت با بچه. خدا پیغمبر بهش برگردون. مثلا اگه به خدا اطمینان نمی‌کرد هیچ، همون بچه هم نداشت. باید آدم دوست داشتنی‌های خودشو بذاره توی سبد، بذاره تو آب دریا. برو خدا گفته برو. آدم دوست داشتنی‌هاشو ازش بگذره 10 برابرش رو تحویل میگیره. ولی ما وقتی که محکم دوست داشتنی‌های خودمون نگه داشتیم، همون هم ول نمی‌کنیم، اعصاب خودمون هم خورد می‌کنیم، بچه‌ها و اطرافیانمون هم خراب می‌کنیم، همون هم از دست میدیم. پس شما برای اینکه بچه‌هاتو تبدیل کنی به بچه‌های خوب باید پیش بینی داشته باشی. من الان که دارم مبارزه با هوای نفس میکنم، در آینده بچه‌م از من الگو خواهد گرفت. اونم مقابل دوست داشتنی‌های خودش وای میسته. دین یعنی دوراندیشی. یه دفعه نمیشه بچه علاقه‌مند شده این گناهو انجام بده، بچه بذار زمین دست به گناه نزن. میگه ببین نمیتونم مامان، من نمیتونم دست از دوست داشتنیام بردارم. یه عمری تو خودت جلو چشم من همینجوری زندگی کردی. بچه از پدر و مادر رفتار خوب ببینه درست نمیشه ها رفتارش. چی بچه رو تربیت میکنه؟ مبارزه با هوای نفس. یعنی ببینه بچه. مادر خصوصا نقش تربیتی داره.
نقش تربیتی داره. اینجا مرکز مقاومت است.